به نام خدا. به کانال یوتیوب FX رود خیلی خوش آمدید. با آموزش نرم افزار متاتریدر 4 در خدمت شما عزیزان هستم. در این جلسه و در شروع کار تاریخچه متاتریدر رو خدمت شما توضیح میدم که با سابقه این نرم افزار و شرکتی که این نرم افزار رو ارائه کرد آشنا بشید. در سال 2000 یه شرکتی در جمهوری تاتارستان به نام متاکوتس تأسیس شد. بخش فروش و بازاریابیش البته در قبرس بود و بخش پشتیبانی فنیش در همون جمهوری در شهر کازان جمهوری تاتارستان بود. همون سال این شرکت وقتی که تأسیس شد اولین نسخه متاتریدر رو با نام FX Charts ارائه کرد. یعنی سال 2000 ما برای دسترسی به چارت ها، تجزیه تحلیلشون و معامله گری از نرم افزار FX Charts که شرکت متاکوتس ارائه کرده بود میتونستیم استفاده بکنیم. یک سال بعد میشه گفت که نرم افزار یا نسخه دوم این نرم افزار به نام متاکوتس ارائه شد. این سال 2000 این سال 2001 به عبارت این نسخه یک همون متاتریدر بود. این یعنی اگر اسم اینو MT1 بذاریم این MT2 بود. سال 2002 شرکت متاکوتس نسخه متاتریدر 3 رو اومد و ارائه کرد که در حال حاضر که با هم دیگه داریم صحبت میکنیم هیچ کدوم از اینها دیگه پشتیبانی نمیشن. قابلیتی که نرم افزار متاتریدر داشت و در حال حاضر هم این قابلیت گسترده تر شده این بود که یک کتابخانه رایگان داره و یک نرم افزار اوپن سورس هست. میتونیم ما و تمام افرادی که از این استفاده میکنن به صورت رایگان میتونن توش ربات بنویسن، میتونن اندیکاتور بنویسن، میتونن اکسپرت بنویسن و اسکریپت بنویسن و این کار رو با استفاده از در حقیقت به زبان برنامه‌نویسی MQL انجام میدن. پس MQL شما بعد از این که متاتریدر رو نصب میکنید یه نرم افزار دیگه‌ای که کنارش هست با نام MQL هستش که بستگی داره که اگر برای متاتریدر 4 باشه با نام MQL 4 یا MQL 5 این نام وجود داره. سال تقریبا میشه گفت که 2005 خیلی این محبوبیت پیدا کرد شرکت متاکوتس به خاطر اینکه دسترسی کاربرها رو به بازارهای جهانی و فارکس بسیار راحت کرد. به خاطر اینکه به راحتی افراد میتونستن اسکریپت بنویسن، میتونستن قابلیت های MQL رو اگر بخوام اینجا خدمت شما بنویسم، یکی از قابلیت ها، حالا من برای هر دوتا اینا می نویسم، یکیش اکسپرت نویسی بود، ربات، یعنی شما میتونید یک ربات معامله‌گر با استفاده از استراتژی که طراحی میکنید بیایید و بنویسید و به صورت اتوماتیک خودش بر اساس اون
سازوکار و ساختار و برنامه‌ای که بر اساس MQL براش نوشتید بیاد و معاملات رو براش باز کنه، ببنده، تریل کنه و هر کاری که توی اون برنامه براش در نظر گرفتید. میتونیم اسکریپت بنویسیم، یعنی یک چند خط دستور خاص و عرض شود که با استفاده از این می توانیم اندیکاتور براش بنویسیم که اسامی اینها رو شنیدید یا اگر هم نشنیدید و تازه کار هستید در ادامه خدمت شما عرض خواهم کرد. اینا برای MQL 3 4 و 5 بود، یعنی خود MT3 این هم MQL 3 به همراهش ارائه شد. این باعث محبوبیت بسیار زیادی شد توی نرم افزار متاتریدر و در حال حاضر که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم، خیلی خلاصه اگر بخوام عرض بکنم باید بگم که در حال حاضر ما متاتریدر 4 رو داریم، متاتریدر 4 و متاتریدر 5. اما متاتریدر 4 همچنان محبوب ترین نسخه متاتریدر از شرکت متاکودس هست. یه نکته لازم هست اینجا عرض بکنم که برای دوستانی که نمیدونن اساسا ما چه نیازی اصلا به این نرم افزارها داریم. چون وقتی که میخواید به بازارهای جهانی وصل بشید، در حقیقت شما به عنوان مشتری یا کلاینت نیاز دارید به یک واسط به نام کارگزار یا بروکر و بروکر واسط بین شما و بازار جهانی هست. بازار جهانی یعنی چی؟ یعنی بانک های بزرگ، هج فاندرهای بزرگ و خدمت شما عرض کنم خود کارگزارهای یا بروکرهای بزرگ که در واقع سرمایه بسیار زیادی دارن. کارگزارهای بزرگ منظور این هست که یک مجموعه ای هست که لیکویدیتی پرووایدر هست. لیکویدیتی پرووایدر یعنی هر سازمانی، لیکویدیتی پرووایدر هر سازمانی که سرمایه زیادی داشته باشه به صورت آنی بتونه معاملات شما رو فعال بکنه و خرید و فروش بتونید به راحتی باهاش انجام بدید. پس این بازار جهانی چیز خاصی نیست، یعنی هر شخصی که بهترین قیمت رو بتونه به کارگزار بده، هر سازمان، شرکت یا میتونه یه شخصیت اصلا حقیقی باشه. من و شما هم اگر سرمایه زیادی داشته باشیم میتونیم نقش یک لیکویدیتی پرووایدر بازی کنیم به عنوان مثال. و ارتباط بین لیکویدیتی پرووایدر کارگزار و مشتری هم که به این صورت برقرار میشه. اما یک بستری میخوایم ما بین مشتری و کارگزار. این بستر بر چه اساسی هست؟ این بستر ارتباط بین مشتری و کارگزار، کلاینت و بروکر، بر اساس یک پلتفرمی هست. بر اساس یک پلتفرمی هست. این پلتفرم همون متاتریدر هست. یعنی متاتریدر که نسخه 4 و 5ش در حال حاضر وجود داره، محبوب ترینش همون نسخه 4 هست که عرض کردم و ما تو این دوره متاتریدر 4 رو توضیح میدیم. متاتریدر 5 هم همون هست، فقط یه مقدار شکل ظاهریش کمی متفاوت تر هست، یه مقدار قابلیتاش بیشتر شده از جهاتی، ولی میشه گفت در بعضی جنبه ها هم نقصش بیشتر شده که معمولا توی دنیا همون متاتریدر 4 همچنان محبوب هست و استفاده میشه. اما متاتریدر چه کار میکنه؟ متاتریدر 2 تا پوسته داره
من اینجا براتون می نویسم. متاتریدر دست کارگزار شماست. یعنی متاتریدری که شرکت متاکوتس اومده و ایجاد کرده دست کارگزار شماست که میتونه متاتریدر 4 باشه یا 5 باشه. راه های دیگه هم هست، مثلا روش های وب بیست که اونها به صورت مستقیم از طریق خود سایت میتونید دسترسی به قیمت ها داشته باشید و معاملاتتون رو انجام بدید. ولی متاتریدر یک برنامه نصبی هست که توی جلسات بعدی به صورت کامل و شفاف جزئیاتش رو از صفر تا سطح مورد نیازتون عرض خواهم کرد که اگر نکات پیشرفته رو هم خواستید بنابر فیدبکی که از شما خواهم گرفت اونها رو هم عرض میکنم. خب عرض میکردم که متاتریدر حالا 4 یا 5 که شرکت متاکوتس داره ارائه میکنه و کارگزار میره از اون اکانتش رو میخره، 2 تا پوسته از شرکت متاکوتس دریافت میکنه. یکیش پوسته یا لایه پوسته سرور هست، یکیش هم پوسته، حالا من با این عنوان میگم پوسته کلاینت هست. چیزی که شما میرید از سایت کارگزار نصب میکنید به نام MT4 یا MT5 این پوسته هست. یعنی شما قیمت ها رو میبینید، توش قیمت ها رو میبینید، ارزم به حضورتون چارت رو میبینید. چارت میتونه کندلی باشه، میتونه میله‌ای باشه و خطی باشه. میتونید اندیکاتور نصب کنید. این قابلیت این نرم افزار داره که با فرمت های دیگه هم چارت ها رو بهتون نشون بده. تیک چارت رو میتونید تا حدودی ببینید، نه به معنای واقعی اون تیک چارت که ما توی روش های پیشرفته ازش استفاده میکنیم به اون معنا نیست. تایم بروکر رو میبینید و اسپرد رو میبینید که قیمت های خرید و فروش، قیمت خرید و قیمت فروش حالا اون جفت ارز یا حالا فلز باشه، نمیدونم نفت باشه، CFD باشه، هر چیزی یه قیمت خرید داره، یه قیمت فروش که به نام قیمت های اسک و بیت هستن که توش شما این رو میبینید و به نام اسپرد ما میشناسیمش. عرض شود که پس شما با این بخش لایه کلاینت مواجهید. اما لایه سرور چی هست؟ لایه سرور یک پوسته ای از متاتریدر هست که دیتاهای لایه های 2 و 3 توی این هست. شما دارید با دیتای لایه 1 دارید کار میکنید، ولی توی این حجم و معاملات مشتری ها چه پندینگ باشه چه ارسالت که اینستنت، حالا اینستنت که مشکلی نداره، ولی کل اینها رو به صورت مجموع میبینن و در این پوسته سرور یه مقداری جمع‌ترش کنیم یا ادامه‌اش زیر بنویسم. در این لایه که دست خود کارگزار هست، این دست کارگزار هست. کلاینت هم خب همون پوسته است که دست مشتری هست. توی این دسترسی های بسیار زیادی کلاینت کارگزار داره. از جمله عرض کردم که به لایه های پایینی قیمت و همون چیزهایی که ما به عنوان رمز و راز معاملات سوپر بانک ها میشناسیمش، خود کارگزار بروکر دسترسی داره. به همین خاطر یه بندی معمولا توی قرارداداش میاره با افرادی که دارن توی کارگزاری کار میکنن که حق انجام معامله ندارن. حق انجام معامله کسانی که اونجا هستن انجام معامله ندارن
کیا؟ افرادی که توی اون کارگزاری دارن کار میکنن. چرا؟ چون که دسترسی به این لایه سرور دارن. اگر دقت کرده باشید، حالا افرادی که کار کردن با این نرم افزار دقت کرده باشید، گاهی اوقات اسپرد در زمان اخبار یا حالا در زمانی که اصلا شما هیچ خبری، هیچ اکشنی نمیبینید که از بیرون که دلیلش چی هست، میبینید که اسپرد جابجا میشه، دائم اسپرد جابجا میشه. این در واقع البته یک محدوده معین داره. موقع خبر این اسپرده خیلی واید میشه، یا موقع خبر، موقع نیوز، یا موقعی که قیمت حالا به هر دلیلی یک حرکت شارپی چه رو به پایین چه رو به بالا داره. پس موقعی که در واقع حرکات شارپ توی بازار داریم، شما میبینید که این اسپرد تغییر میکنه. اینا همش تنظیماتی هست که خود کارگزار توی اون پوسته سروری که داره انجام میده. ساعتش رو تنظیم میکنه، عرض به حضورتون اسپردهاش رو تنظیم میکنه، کمیسیون هاش رو تنظیم میکنه و کلی امکانات و دسترسی داره و خیلی اطلاعات توی اون پوسته سرور داره که من و شما نداریم. و این قابلیت رو به خود کارگزار میده که به راحتی سودهای کلانی بکنه و بنابر موقعیتی که توی بازار هست میبینید که اسپرد ها رو دستکاری میکنه و تغییر میده بسته به نوع اون حسابتون، اگر اسپردش فیکس نباشه. و اینجایی که عرض کردم که کلاینت بروکر و لیکویدیتی پرووایدر سه بخش ارتباط بین مشتری تا انتها در بازار جهانی هست و معاملات انجام میشه. گاهی اوقات این بازار جهانی رو شما نمیبینید، این بازار جهانی، و خود کارگزار مثل این حالت این کار رو میکنه. لزوما یک کارگزار بزرگ نیست، مثلا FXCM خودش تا جایی که خبر دارم یه دونه لیکویدیتی پرووایدر هست فرضاً، که چند سال پیش یه جریمه خیلی سنگینی شد به خاطر اسلیپیجی که روی معاملات انجام داده بود. این اسلیپیج رو توی همین پوسته سرور زحمت میکشن و انجام میدن. یعنی شما میخواید توی یک نقطه وارد بشید به معامله، فرض کنید میخواید معامله خرید انجام بدید، توی نقطه مثلا A یک اسلیپیجی انجام میشه، توی نقطه B یعنی با یک قیمت بالاتر به شما میفروشن. شما دارید خرید انجام میدید، اینجا یک بای انجام میدید، توی نقطه A با یک قیمت بزرگتر به شما میفروشن در نقطه B، که یک اسلیپیج اتفاق میفته و خلاف هست و یک جریمه خیلی خیلی سنگینی خود این FXCM شده بود. اما بروکرهایی که با ایرانی ها کار میکنن متاسفانه باید اینو بگم خدمت شما که این بروکرها بدون اینکه به عنوان یک کارگزار بزرگ باشن، شاید مثلا با ماکسیموم مثلا 3 تا 5 میلیون دلار فرضاً بیان به راحتی نقش یک لیکویدیتی پرووایدری که مثلا میباید 1 میلیارد فرضاً دلار سرمایه داشته باشه حداقل، مثلا فقط دارم قیاس میکنم، عددها رو از این بابت در نظر بگیرید، میاد و اون نقش رو بازی میکنه. چرا؟ چون اکثر کلاینت ها چون بازار رو نمیشناسن، اکثرا معاملاتشون گاهن زیانده هست و با توجه به این اطلاعات لایه های زیرین بازار که دستش هست. خب این یک کلیتی بود از سابقه شرکت متاکوتس که 3 تا نسخه اولیه ارائه کرد که دیگه پشتیبانی عرض کردم نمیشن، FX Charts، متاکوتس و متاتریدر 3 که توی سال 2005 عرض کردم که بسیار بسیار محبوب شد. فکر کنم MT4 اگر اشتباه نکنم سال 2016 اینها ارائه شدن، 2016 و به بعد اینها خدمت شما عرض کنم که ارائه شدن و همچنان به عنوان پلتفرم های بسیار محبوبی شناخته میشن. نکته خاصی توی این تاریخچه فقط نیست، یه مقدار میخواستم ذهنیت پیدا بکنید که روندش به چه صورت هست. و
یه مزیتی که در پایان لازم است عرض بکنم متاتریدر داره اینه که شما میتونید چند کار با این متاتریدر انجام بدید. اول میتونید اندیکاتور باش بنویسید، میتونید اندیکاتور بنویسید. با اینها قابلیت های برنامه نویسی با MQL هست، حالا چه MQL 4 چه MQL 5. قبلی ها همین قابلیت رو داشتن که به مرور توسعه پیدا کردن. میتونید باهاش یک اکسپرت بنویسید که اینها رو توی یک ویدیو جدا فرق‌هاشون رو عرض خواهم کرد. اگر علاقه‌مند بودید بیشتر راجبشون عرض بکنم، توی کامنت ها همین الان ویدیو رو استاپ کنید و برام بنویسید که راجب این یه ویدیو تهیه بکنم که اطلاعات خوبی رو انشالله از این بابت هم خدمتتون ارائه کنم. میتونید عرض شد که ربات بنویسید که به صورت اتومات ربات کاری که میکنه به صورت اتومات، یعنی شما این رو ست میکنید روی نرم افزار متاتریدر 4 MT4 یا MT5 بستگی داره روی کدوم نوشته شده باشه و طراحی شده باشه و با استفاده از این به راحتی شما میتونید بیایید و حتی موقعی که پای چارت نیستید کامپیوتر روشن هست رباتتون کار کنه و معاملات رو براتون انجام بده، به شرط اینکه کامپیوترتون روشن باشه و این کار به راحتی انجام خواهد شد. این ربات در واقع همون اکسپرت هست، میشه این رو اکسپرت تلقی کرد و چون با این اسامی مختلف هست به صورت جدا براتون نوشتم. میتونید باهاش اسکریپت بنویسید، اسکریپت نویسی بکنید. مثلا چند تا خط دستور رو میدید و یک بار اجراش میکنید روی برنامه‌تون و یک اسکریپت خاصی میتونید بنویسید. این قابلیت ها رو نرم افزار متاکودس لنگویج داره که روی متاتریدر 4 اگر باشه بهش میگیم MQL 4، اگر روی متاتریدر 5 باشه MQL 5 نامگذاری شده. یک موضوع خیلی مهم دیگه ای که نیاز هست اینجا خدمت شما عرض بکنم اینه که این نرم افزاری که شرکت متاکودس ارائه کرد از نسخه متاتریدر 1 یا همون FX چارتس، متاکودس یا متاتریدر 2، متاتریدر 3، 4 و 5، یعنی همه نسخه هاش برای حالا متاتریدر 4 که الان ما باش کار داریم و متاتریدر 5 برای ویندوز نسخه ویندوز داره، برای گوشی ها هم چه اندروید و چه iOS این نسخه ها موجود هست. اما برای سیستم های عامل مک، برای سیستم عامل مک این وجود نداره که اینجا براتون می‌نویسم. برای سیستم عامل مک این قابل پیاده سازی نیست، ولی یک راهی براش وجود داره که در واقع یک compatibility layer نصب میکنن با نام واین و میتونید متاتریدر رو روی سیستم های مک هم نصب کنید. ولی چیزی که هست و شما توی سایت کارگزاری یا بروکرتون که برید میتونید این نسخه ها رو هر کدومش رو که خواستید دانلود کنید و نصب کنید و به سرور بروکر وصل بشید. این کلیت تاریخچه بود و نسخه هایی که موجود هست و دسترسی هایی که خود کارگزار داره و اطلاعاتی که از شما و تمام مشتری هاش داره که به شما یک ذهنیتی میده. یه ظاهرش رو هم با هم دیگه الان میبینیم. همونجوری که مشاهده میکنید این چارت های مختلف نرم افزار متاتریدر 4 هست که یک حساب دمو هست اینجا میبینید از بروکر آمارکتس
و این هم شماره حساب هست. الان چارت یورو یو اس دی رو داره به ما نشون میده. اینو من شخصی سازی کردم، ولی در ابتدا که نصب میکنید به این شکل نیست. جفت ارزها رو میتونید ببینید، مثل پوند، مثل میتونید سهام رو ببینید، سهام اپل، میتونید بیت کوین رو مثلا توی این بروکر ببینید، نفت رو ببینید، شاخص S&P 500، داو جونز هم این هست چارتش. و عرض شود که طلا رو مشاهده میکنید و نقره که ریز به ریز تمام این اطلاعات رو خدمت شما عرض خواهم کرد، ولی با شکل ظاهریش آشنا اگر بشید، این سروری که اینجا عرض کردم ببینید چندین سرور داره این بروکر، DC1، DC2 تا حالا 6 که 8 ببخشید تا 8 6 و 7 تا 8ش که not available هست، در دسترس نیست، ولی مثلا کمترین پینگی که داشته 153.72 میلی ثانیه است در حال حاضر، با توجه به سرعت سرور و سرعت اینترنت خودم. و در اینجا مشاهده می‌فرمایید که به این سرور وصل شده. چند تا پنجره داره این نرم افزار MT4 که همه رو براتون باز میکنم. این که چارت هست، پایینش در حقیقت ترید ها شما رو نشون میده که بعداً توضیح میدم که شورتکات هاش رو عرض میکنم. زیرش یه سری گزینه ها داره، یه سری امکانات داره، ترید هایی که انجام دادید و آلرت هایی که براتون میاد و میل باکستون اینجا هست، مثلا چه موقع این ریجستر شده یا حالا بقیه در حقیقت ارتباط و پیام هایی که از طرف سرور براتون اومده. اینجا همون اکسپرت ها و مواردی هست که یه مقدار بزرگش کنیم ببینید. اینجا مشاهده می‌فرمایید همون ربات ها و مواردی هست که میتونن، خیلی هاشون رایگان هستند و تعداد زیادی هم پولی هستن. مثلا این $599 هست، یک ربات هست. هیچ کدوم از اینها به صراحت میشه گفت که ارزش خرید نداره، سعی کنید ازشون نخرید. بعداً کامل راجع به اینا توضیح میدم. کلی صفحات مختلف رو شما برید ببینید. ارزم به حضورتون مارکتی هست که ببینید مثلا فری هست، این یکی فری هست و خیلی هاشون هم اینجا میبینید که پولی هستن. مقالات مختلفی که در واقع وجود داره راجع به مثلا استراتژی بیل ویلیامز، یه نوع استراتژی هست، یا شبکه های عصبی که در واقع روی بازار اومدن و کدینگ شدن و به نوعی یک پیشبینی از حرکات قیمت میتونن انجام بدن. حالا مقالات مختلف هست، میتونید اینها رو مثلا اگر علاقمند بودید برید و روشون بزنید و مطالعه بکنید. فوق العاده است این نرم افزار، بسیار عالی هست از هر نظر. از نظر من اینجا میتونید یه ریتینگ اینجا دارن این کد ها که میتونید ریتینگ بالاترین ریتینگ هاش رو سورت کنید. بعدا اینا رو عرض کردم مفصل توضیح خواهم داد. میتونید از این کد ها هم استفاده کنید که توش کد های مختلفی هست، اندیکاتور هست و خیلی موارد دیگه که میتونید ازشون بهره ببرید. و اکسپرت هم اینجا یه سری اکسپرت هست. خودم روی چارت استفاده کردم، تایمش و زمان دقیقش که اجرا شدن. این اسپرد هست که اینجا داره نشون میده، به علاوه تایم کندل ها ATM که زمان رو دقیقا نشون میده و قیمت رو هم برای من میاره، هم زمان بسته شدن کندل که توی چارت روزانه هستیم بریم مثلا تایم 5 دقیقه داره میگه 4 دقیقه و 10 ثانیه، حالا 7-8 ثانیه مثلا ازش مونده تا این کندل بسته بشه. و نهایتاً هم اینجا ژورنال رو مشاهده میکنید.
اینها رو بعدا توی دوره کاملا خدمت شما توضیح خواهم داد. ترید هم اصلا ترین جایی که هست تب اول هست. اگر کانکت شده باشید این به رنگ سبز در اومده باشه، اصلی ترین جا اینجا هست که معاملات شما رو نشون میده و این اکانت هیستوری. اما در اینجا حالا این رو میبندم. در اینجا همونجوری که مشاهده میفرمایید نویگیتور هست، حسابهای شما رو نشون میده، حسابهای ریل، حسابهای دمو و اندیکاتورها. مثلا اینجا اندیکاتورهایی که وجود داره به صورت دیفالت روش هست. اگر خودتون هم اضافه کرده باشید باز اینجا براتون میاره که توضیح دادم خدمتون. اندیکاتور اکسپرت ادوایزرها یا همون ربات ها هستن، اسکریپت ها هستن. مثلا اینجا یک اکسپرت اینجا برای مدیریت سرمایه هست. حالا من این رو باز کنم فقط ببینید. یه ویدیو جدا برای مدیریت سرمایه راجع به این خواهم ساخت که یک اکسپرت فوق‌العاده عالی هست. میتونید معاملاتی که میخواید باز بکنید، میزان ریسکش و مارجین و سواب و اینها رو وارد بکنید. معامله فروش باشه، شورت یا خرید باشه که با نام لانگ میشناسیم، اینها رو میتونید ست بکنید و فوق‌العاده هست. میتونه به شما خیلی خیلی این کمک بکنه. این کلیت یه هیستوری بود و یک آورویو از این نرم افزار. ضمن اینکه نویگیتور رو اگر ببندیم اینجا شما چارت های مختلف رو میبینید که اینا رو باید شخصی سازی کنید و بیاید اضافه کنید بعدا. در ابتدا ممکن اینها رو همه رو نداشته باشید یا هاید باشن که توی این آموزش کامل توضیح خواهم داد. فرضاً من مثلا یه دونه حالا چارتی که الان اینجا به عنوان مثال ندارم، مثلا چارت آزی رو من اینجا اضافه میکنم که چارت دلار استرالیا به دلار آمریکا هست و تایم فریمش رو هم بیاریم روی 5 دقیقه. میبینید که فعال هست بازار و چارت زنده هست. بعداً راجع به تک تک اینها چطور تمپلیت بسازید، چطور پروفایل بسازید و شخصی سازی کنید، این رو کامل توضیح میدم و میتونید ازش استفاده بکنید و به راحتی بتونید تحلیل هاتون رو توی این انجام بدید. و البته مواردی که بهتر از متا تریدر هم هست، سایت های مختلف، اونها رو هم توی این دوره خدمت شما عرض خواهم کرد. امیدوارم که این جلسه که البته مقدمه کار و هیستوری متا تریدر بود براتون مفید واقع شده باشه. تنها انتظاری که از شما دوستان دارم اینه که ویدیوها رو حتما لایک بکنید. اگر سوالی دارید کامنت کنید. مرسی که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. خدا نگهدارتون.